بسم الله الرحمن الرحیم. محصلین و محصلات عزیز، خدا کنه که اینجور و صحتمند باشیم. ما در درس قبلی درباره دوره سوم اداری ساختار اداری افغانستان که ساختار فعلی است بحث کردیم و همچنان درباره وظایف رئیس دولت که رئیس جمهور باشه برای عرصه قوا بحث کردیم و هم در سیستم‌های ریاستی که ما شما داریم و رئیس جمهور هم رئیس حکومت است و هم رئیس دولت برای عرصه قوا. ما بحث‌های جداگانه داشتیم و در ضمن از ما ساختار مرکزی را که عبارت از وزارتخانه هاست و ادارات مستقل از این وزارتخانه ها بحث داشتیم. امروز درباره موسسات عمومی، یعنی سازمان اداری عمومی، در موسسات عمومی بحث میکنیم که موسسات عمومی یک شخصیت‌های حقوقی عمومی که به صورت نسبتا مستقل از دولت اما تحت نظارت دولت فعالیت میکنه و دارای اهداف گوناگون انتفاعی و غیر انتفاعی است. انتفاعی عموما او چیزی است که یک شرکت به شکل یک اداره خودش عاید داره و از عاید خودکفا است و به نفع عمومی کار میکنه و دیگر غیر انتفاعی است که سبسایدی خود دولت می باشه یا از طرف دونرها و چیز داده میشه و اینا کدام عاید از مستفید شوندگان خود نمیگیرن و ندارن، بلکه صرف خدمات عمومی را عرضه میکنن. جای یک فرق بین انتفاع، یعنی کسی که فایده میگیره نفع میبره و کسی که نفع نمیبره صرف محض خدمات میده. پس اینا به نام موسسات عمومی یاد میشه، مانند پانتون ها، شفاخانه ها، مراکز امور خیریه، بانک ها، شرکت ها و کارخانه ها. ما این بحث را در 3 کاتگوری زیر مطالعه میگیریم که پانتون ها و شفاخانه ها، بانک ها و اقتصادی ها و شرکت ها. و فرق بین اقتصادی و شرکت را هم انشاءالله خواهیم فهمید. پانتون ها و شفاخانه ها در فقره اولی ماده دوم قانون قبلی تحصیلات عالی در تعریف موسسه تحصیلات عالی و شخصیت حقوقی آمده است که موسسه تحصیلات عالی عبارت از شخصیت حکمی حکمی دولتی است که به منظور تربیت کادرهای ملی به درجات علمی لیسانس و بالاتر از آن به طور تحصیل روزانه و شبانه و همچنان به پیشبرد کارهای علمی تحقیقات برای مؤسسات دولتی و خصوصی ملی و بین‌المللی طبق موازین پذیرفته شده علمی فعالیت می‌کند. ماده 19 قانون مذکور درباره انتخابی بودن رئیس، ماده 67 درباره مورد بودجه داخلی و ماده 68 درباره جلب کمک‌های حساب بانکی مستقل بحث می‌کند که در اینجا نشان میده که پانتون ها میتونن رئیس پانتون و یا اداریش به شکل انتخابی به وجود بیاید و همچنان اینا میتونن که یک بودجه داخلی مستقل داشته باشن و در ضمن از این میتونن از دونرهای خارجی هم جلب کمک بکنن و مستقل در حساب بانکیشان بیاید تا بتانن زمینه را برای تحقیقات بیشتر مساعد بسازد. این بود قانون قبلی. اینجا خب بسیار کوشش سریزی شده بود در او احکام که در قانون سابقه در احکامش که این بیشتر زیر بیروکراسی
حکومت نباشه. چرا که اگر این بروکراسی دور و دراز سریزی تطبیق میشه که برای هر عاید کیمیایی از دیگه طرف کس کمک میکنه و باز او پروسس شوا بره از طریق افغانستان بانک و باز وزارت مالیه باید راپور داده شد. این گپا بسیار چیز یک روند بسیار پیچیده است که تا این با جای میرسه. تحقیقاتی که باید در وقتش صورت بگیره از اون میمانه. گاهی شما منتظر میشین که 5-6 ماه سر از یک بودجه تیر شد تا او به جای برسه. دیگه خب اینجا استدلالات مختلف در این مورد که اگر اونا بودجه مستقل داشته باشه با وجود میاد. یکی هم استدلال داره که مثال چیز وزارت مالیه میکنه و گویا که چند منطقی هم نیست که قانون اساسی تمام عواید را تابع حساب واحدی دولتی دانسته. خب اجازه نمیدن که موساد از استقلال برخوردار شود، در حالی که تمام دنیا نوع موساد در عین حال که موساد دولتی هستن اما از شخصیت مستقل حقوقی برخوردار است. حتی رؤسای پانتون و پانزه ها از طریق انتخابات میشه. خوبی از این چیزی است که امور کسی که مثال در پانتون میمانه به سالها تدریس میکنه از امور خوب آگاه است نسبت به او کسی که به حساب از چیز ارتباطات سیاسی میایه اوجا استخدام میشه. در نظام اداری افغانستان موساد غیر انتفاعی دارای شخصیت مستقل و حقوقی بسیار کم و اندک است و حتی پانتون ها و شفاخانه ها شخصیت حقوقی و استقلال برخوردار نیستند و این یک موانع رشد و تکامل این نهادها میشه. خب پس این اکثرا برای موساد مشکلات را پیدا کرده و ما قانون جدیدی که ساخته شد این موضوعات از او حذف شده و این خب اگرچه قانون تا به حال پاس نشده و در چیزا زیره اما این موضوعات استقلالیتش تمامش ختم کردن که اونا بتانن یک مؤسسی یعنی یک شخصیت حقوقی مؤسسه تحصیلات عالی اول به رسمیت شناخته شد. دومی که انتخاب بود رئیسش انتخابی باشه، رئیسای پانزه هم انتخابی باشه. سوم اجرای بودجه و امور مالی از سوی خود مؤسسه و صلاحیت جذب کمک‌های دیگه از حساب بانکی مستقل داشته باشه و بتونه جلب بکنه کمک ها را. این مشکل پیداست در قانون جدید. این یک تجربه هم است که هر چقدر یک مؤسسه استقلالیت خود را داشته باشه به اون اندازه میتونه که بیشتر رشد بکنه. چرا که موضوعات زود میتونه، چرا صرف رئیس پانتون است که تصمیم میگیره و شاید یک بورد داشته باشه اما نه به یک بروکراسی کاغذپرانی های بسیار دور و دراز. قسمی گفته شد موادی که ماده هایی که بیان شد سه چیز به رسمیت شناخته، سه خصوصیت داشت. اول به رسمیت شناختن شخصیت حقوقی مؤسسه تحصیلات عالی، دوم انتخابی بودن رئیس مؤسسه و پانزه ها، سوم اجرای بودجه و امور مالی از سوی خود مؤسسه و صلاحیت جذب کمک ها و حساب بانکی مستقل. احکام فوق اگر مورد تطبیق قرار بگیره میتونه زمینه استقلال پانتون ها مراکز علمی را با عنوان شخصیت حقوقی مستقل و یک مؤسسه عمومی دولتی فراهم نماید. اما متاسفانه در مسوده قانونی مؤسسات تحصیلات عالی
که همکنون در پارلمان منتظر تعیین راحل است، چنین احکام در نظر گرفته نشده، در حالی که پانتون‌ها باید دارای شخصیت مستقل حقوقی و بودجه مستقل بوده و صلاحیت انتخاب رئیس و کادر علمی خود داشته باشه. ما فوایدش هم بیان کردیم که یک کسی که در پانتون به سالها وقت تیر میکنه، تمام مشکلات، خلاها، فرصت هایی که در پانتون برای بهتری وضعیت پانتون ها، متصلات یا مراکز تحصیلات عالی میتونه پدید بیاره، خوبتر میدانه نسبت یک کسی که جدید بیه، بازو یک سال تیر شد و با سیستم خود بلد کنه و بعد از او نظریات را که از دیگه جا آورده اوجا انجکت بکنه، اوجا تطبیق بکنه، یک پراگندگی رو به وجود میاره. اما متاسفانه امروز حالت این چنین است. اما در کنار این نقص در برخی از زمینه‌های دیگر، دولت استقلال و شخصیت حقوقی را برای برخی از نهادهای دولتی، مخصوصا نهادهای دفاعی، به رسمیت شناخته است که میتوان آن از بانک‌های دولتی و تصدی‌ها و شرکت‌های دولتی نام برد. چرا؟ اینها چون عاید دارن، نوی بر اینا چیز شده، امی شخصیت مستقل به رسمیت شناخته شده که امی بانک ها و شرکت ها دولتی است و تصدیه و شرکت ها. خب بانک ها در افغانستان، بانک مرکزی افغانستان است. در افغانستان بانک به حیث شخصیت حکومی دارای صلاحیت های کامل قانونی بوده، میتونه قراردادها را منعقد، اموال منقول و غیر منقول را اصول یا واگذار بکنه، اسناد بهادار مربوطه را صادر و به شکل مختلف قرضه ها را دریافت و طرف دعاوی حقوقی قرار گیره که این کارا را مستقلا در افغانستان بانک میتونه این کار را بکنه و دفتر مرکزی در افغانستان بانک در شهر کابل است و میتونه در داخل و خارج هم با اختیارات و وظایفی که لازم میدانه نمایندگی و ارتباط فرعی خود را تأسیس و نمایندگان بانک ها کارگزار را تعیین که مسئولین خود را خودش تعیین بکنه، در جایی که لازم میبینم میتونه در کشورهای خارج یک نمایندگی داشته باشه و اوجا لایه وظایفش هم خودشان تعیین میکنن. ماده اولی در افغانستان بانک است، قانون در افغانستان بانک. خب هدف عمده در افغانستان بانک عبارت از تامین و حفظ ثبات قیمت‌های داخلی است که شما به یاد دارین گاهی که افغانی در مقابل دلار بسیار وضعیتش خراب میشه، ارزش خود از دست میده، باز یه چیز در افغانستان بانک یک اندازه دلار در داخل کشور چیز میکنه، باز به فروش میرسانه که زیاد بودن اما اسعار، قیمت اسعار باز پایین میاره، اسعار خارجی. پس این کار به خاطر ازی میکنه که افغانی ارزشش بسیار از دست نده. متاسفانه در این وقتها شما شاید هستیم که از اینجا بسیار شستشوی یا مانیماش او صورت میگیره و دلارای ما شما به کشورهای خارج به شکل قاچاق انتقال میشه. سایر اهداف در افغانستان بانک تابع هدف اولیه آن میشه عبارت از حمایت سایلت یا لیکویدیتی، نقدینگی، که این نقدینگی تبدیل پذیری آسان با پول نقد، یعنی یک دارایی را که میتون به راحت خریداری یا با کم یا بدون تاثیر بر قیمت به فروش برسه میشه. طلا و دیگه جواهر، این را به حساب ما سایلت یا لیکویدیتی میگن که شما عاجل میتونین رو به فروش برسانید، چرا که ضرورت پیدا میشه، در غیر صورت او را میتونین نگاه بکنید. قابلیت پرداخت دیون یا قرضه ها، فعالیت مؤثر سیستم مالی ثابت متکی بر اقتصاد بازار و تقویت سیستم پرداخت مسئول، سالم و مؤثر ملی که بسیاری پرداخت ها در خارج هم مکان
میشه از طریق افغانستان بانک و بانک های دیگه باید به شکل مسئول باشه. چرا هر بانکی که چیز خود را از دست بده، اعتبار خود را، عموما اقتصاد مملکت را ضربه میزنه. پس این افغانستان بانک است که باید از تمام این سیستم ها خود را آگاه بسازه و اجازه نده که بانک ها با پول مردم بازی بکنه. اگر داشته باشین کابل بانک زمانی که مشکل قرض و قرض مردم سر بانک، یعنی دولت بسیار چیز کرد در ایجاد تاوان کرد تا پس قرضه ها را بپردازه و مشکلات وسیع پیدا شد و کابل بانک باز حتی نوی کابل بانک را جور کردن، بازم او شهرتی که اول داشت را به دست نیاورد. این اعتماد در جهان اقتصاد مهمترین رول را داره. در افغانستان بانک بود نظر هدف اولی سیاست های کلی اقتصادی دولت را حمایه و رشد اقتصادی دامدار را تقویه میکنه. خب وظایف اساسی در افغانستان بانک من حیث بانک مسئول طرح اتخاذ و اجرای سیاست پولی. در افغانستان بانک با منظور اجرای وظایف خود دارای صلاحیت‌های کامل قانونی به شمول تصویب مقررات، جهت فراهم نمودن تسهیلات در معاملات الکترونیکی میان افغانستان و بانک‌های و مشتریان مربوط از اون میشه که حالی خب بسیاری به شما معلوم است که از طریق اکانت هایی که داریم از پول جمع میشه یا پرداخت میشه یا از طریق ATM پرداخت ها صورت میگیره یا ترانسفر میشه از یک طریق به طریق دیگه. پس تمام این دستورالعمل ها و این مقررات و راهنمودها را خود افغانستان بانک میده. طرح اتخاذ و اجرای سیاست ارز یا کرنسی، امی ارز هر کشور امو چیزش امو پولیش است، واحد پولیش است که شما افغانی داریم، در پاکستان هند کلدار است و به می شکل امی ارز است که این طرح اتخاذ و اجرای سیاست از این ارز را خود در افغانستان بانک میکنه. اگر در چیزم شما بخونید در نوت هایی که ما شما داریم در اونجا واضح نوشته است که در دی سند لرون که تواده ورکوی چی در وقتون په وقت که 15 افغانۍ ورکوي، یعنی کپ کی میزنه در افغانستان بانک میده. پس این طرح و اتخاذ این چیز این سیاست ارزش ارز یا کرنسی در داخل کشور و در خارج کشور کلی مربوط به افغانستان بانک است. نگهداری و اداره ذخایر رسمی اسعار، چاپ و ضرب نشر پول کاغذی و مسکوکات فلزی، سکه ها، انجام وظایف من حیث بانکدار، مشاور و نماینده مالی دولت، صدور یا ثبت جواز، تنظیم و نظارت بر بانک ها، صرافان اسعار، عرضه کنندگان خدمات پولی، مجریان سیستم پرداخت، عرضه کنندگان خدمات اسناد بهادار، مجریان سیستم انتقال اسناد بهادار و سایر اشخاصی که در افغانستان بانک میتونه مطابق احکام قانون آنها را نظارت بکنند. که تمام بانک هایی که اینجا موجود است، بانک های خصوصی، نظارتش از طریق افغانستان بانک میشه. در این وقت اگر فکر شما باشه که برای چیزم یک طرح داده بودن برای صرافا که منجر به تظاهرات و مسائل شد که اونا باید راجستر شوند، باز چیزایی که بود که برای خود صرافا قابل قبول نبود. پس از باز موضوعات خود افغانستان گذشت و موضوع را حل کردن. ایجاد، نگهداری و توسعه سیستم مؤثر و سالم جهت پرداخت انتقال اسناد بهادار که از طرف دولت و یا افغانستان بانک صادر شده باشد و تصفیه حساب معاملات پرداختی و معاملاتی که در چنین اسناد بهادار صورت میگیرد. دیگه بحث ما تصدیح ها
تصدی هاست که تصدی شخصیت حقوقی است که به منظور پیشبرد امور اجتماعی، اقتصادی، کلتوری و تکنیکی بر طبق احکام قانون روی اساسنامه ها جداگانه از طرف دولت تأسیس میشه که یک تعریفی بود که در قانون تصدی های در 1356 آمده بود، ماده اولش. تصدی های دولتی در دهه گذشته در آغاز فعالیت خود اقسام مختلف و دارای اهداف انتفاعی و غیر انتفاعی بود، اما به تدریج مخصوصا در دهه 70 و 80 میلادی بیشتر ماهیت اقتصادی و فعالیت های اقتصادی دولت را به عهده گرفت که تصدی دولتی شخصیت حقوقی است که دارای بیلانس حسابی مستقل که در عرصه های مختلف کشور با 100% سرمایه دولت احکام قانون و اساسنامه مربوط فعالیت میکنه. ماده سوم قانون تصدی هاست که تصدی یک دولت یک شخصیت حقوقی است، اما یک حساب بانکی داره ولی حساباتش 100% مربوط به دولت است. مثلا ملی بس این دولتی است اما چیز در حسابات خود مستقل است، مثلا چیز را مترا یک نوع و چیز به یک قرارداد میته به دریور که اونا ماه دماه چیزی را که کتشان تعیین میشه قرارداد میشه با داشت چیزی که دریور هم بتانه از او چیز بکنه، یک منفعت ببره، به کرایه میتن و باز اونا پرداخت میکنه. این پول از این پولی که اینا به دست میارن معاشات کارمندان خود را دیگه مصارفی که دارن بر این اساس پرداخت میکنه، یعنی معاشات خود کارمندان از طرف دولت پرداخت نمیشه، بلکه از امو عایدی را که تصدی به دست میاره یو چیز میشه پرداخت میشه. تا سال 1384 در افغانستان با تعداد 65 تصدی دولتی و 13 شرکت دولتی مختلط یا 100% در چوکات وزارت ها و ادارات دارای فعالیت های اقتصادی و انتفاعی بود. خب تصدی ها که فعالیت میکردن تصدی کاماز بود در کابل و کندهار و هرات و مزار شریف و هلمند. این عموما در بخش ترانسپورت مواد ارتزاقی و چیز دیگه مواد سوخت و این گپا را انتقال میدادن از سال از مزار شریف تیل می آمد، بورا می آمد، چیزی که طرف می آمد این طرف می آمد نزیجه و چیزها را انتقال می دادن به طرف هرات و مزار یا از کندهار باز چیزها را می آوردن. پس این تصدی ها بود توجه موجود بود. تصدی خدمات تکنیکی ایرتان بود که مربوط به وزارت ترانسپورت و تصدی هتل ها و در کابل وزارت اطلاعات و فرهنگ، تصدی افغان اعلانات، تصدی مطابع آزاد در کابل، مطبع آریانا در کابل مربوط به وزارت اطلاعات و فرهنگ، تصدی افغان تور در کابل، تصدی تولیدات مواد ساختمانی در کابل مربوط به وزارت دفاع، تصدی مسلخ در کابل مربوط به که دبی پیش مکریان ها رو برای مکریان کنه که موجود است فابریکی بوتی آهوی مسلخ مربوط به وزارت دفاع بود که گوشتی که پاره آماده میکرد. تصدی فارماسی در کابل وزارت صحت، تصدی مطبع معارف در کابل وزارت معارف، تصدی ساختمانی افغانی در کابل، تصدی ساختمانی بنایی، تصدی ساختمانی خانه سازی، تصدی عناصر فلزی در کابل مربوط وزارت انرژی و آب، تصدی انرژی جدید در کابل وزارت انرژی و آب، تصدی ساختمانی امور برق وزارت انرژی و برق، تصدی ساختمانی سپینغر وزارت انرژی، تصدی ساختمانی هلمند انرژی و آب مربوط به انرژی و آب میشد، تصدی کود کیمیاوی، تصدی سیلوی کابل، تصدی سیلوی پلخمری،
تصدی سلوی برق، تصدی میوه کندهار، کلش مربوط به وزارت زراعت بود. تصدی مصرف و مالداری هرات، زراعت و مالداری، تصدی ملی بس اول و دوم وزارت ترانسپورت، تصدی تحقیقات انجینری وزارت معادن، تصدی مطابع صکوک، تصدی صنایع محابس، تصدی تخم‌های اصلاح شده و امثال هم تقریبا 65 تصدی که بود این موجود بود. دوم شرکت ها بود که شرکت آبرسانی کانالیزاسیون، شرکت برشنا، شرکت افغان تلکام، شرکت بیمه ملی افغان، شرکت هوایی آدیانا، شرکت نساجی افغان پلخمری، شرکت افسوتر، شرکت افغان تور، شرکت افغان ترک و شرکت صنایع دستی. خب حالا میم سر تفاوت بین تصدی و چیز چی است، شرکت چی است. در تفاوت استی بین تصدی و شرکت ها به این که ماهیت فعالیت آنها مشابه هم دیگر است و طور عمده در چند جهت است. مشابهتش دی است که اردوش انتفاعی هستند، اما فرقش در چی است که شرکت ها به این که جزء شخصیت حقوقی عمومی هستند اما در عین حال تابع قوانین حقوق خصوصی یعنی قانون تجارت میشن، در حالی که تصدی ها از این نگاه تابع حقوق عمومی و قوانین اداری میشه. اوجه اونا مربوط به قوانین حقوق خصوصی میشه شرکت ها، چرا که در اینجا 2 نفر شریک است، 3 نفر شریک است، دولت با میشه چیز شریکای داخلی داشته باشه و یا هم خارجی داشته باشن. پس ما گفته بودیم که زمانی که دولت اما چیزی حاکمیت را نداشته باشه پس حقوق خصوصی است. اگر حاکمیت از آن دولت است پس حقوق عمومی است. اینجا شخصیت حقوقی عمومی است اما در عین حال تابع حقوق خصوصی است، چرا که اوجا شرکای دارن که اونا هم از این منفعت میبرن و موضوع اگر پیدا میشه در اینجا حاکمیت از دولت نیست بلکه من حیث 2 شخص در محکمه میشه کیسشون بره. حالی که اما در تصدی ها از این نگاه تابع حقوق عمومی و قوانین اداری میشه. تصدی ها باز این چیز نداره. شرکت ها در امور مالی و ما با این خاطر تصدی ها از این نگاه تابع حقوق عمومی میشه که 100% سرمایه از دولت است. پس کسی شریک نداره که بره به طرف خصوصی. شرکت ها در امور مالی و اداری خود از جمله در استخدام کارمندان خود نیز تابع اساسنامه و طرزالعمل های مخصوص خود میشن، اما کارمندان تصدی ها کارمند عمومی دولت شمرده شده و تابع قوانین مربوط به استخدام میشه. اونا شرکت ها میتونن به چیز خود، نظر به عاید خود، نظر به چیز خود مردم استخدام بکنه، اساسنامه خود را دارن و میشه کم یا زیاد برشان معاش تعیین میکنن و دیگه سهولت ها را که اگر برشان فراهم میکنه، اما در کارمند تصدی تماما از تابع قوانین دولتی استخدام او تابع است. در شرکت ها این امکان وجود داره که بخش خصوصی یعنی افراد نیز در آن سهم شوند، زیرا شرکت ها معمولا به صورت سهام و افراد میتونن در سهام آن شریک شن. یک سهم میخرن، میشه که یک شرکت 100 سهم چیز میکنه، توزیع میکنه، ضرورت داره برای سر $1,000,000 پس میگه که یک سهم ما میشه $100,000 باشه یا $10,000 باشه. اگر $10,000 بکنه 100 سهم میشه. سهم بس یک از 2 سهم میخره، کسی 10 سهم میخره، در آخر زمانی که فایده میشه باز فایدهشه نظر بر فیصدی مو سهم تقسیم میکنه.
اما در شرکت های چیز ولی در تصدی چیز موجود نیست. سرمایه تصدی ها طور کلی به دولت است. 100% از چیز دولت است و صاحب سهام شده نمیتونه مگر ای که این تصدی ها تبدیل به شرکت شد. پالیسی خصوصی سازی تعداد تصدیه ها و شرکت های دولتی در کشورها به نوع فعالیت آنها بستگی و به نظام اقتصادی کشور دارد که چی نوع نظام در اقتصادی در کشور پیاده میشه با مو اساس رول تصدیه ها و شرکت ها اینجا معلوم میشه. زمانی که بیشتر چیز شکل سیستم سوشیالیستی باشه، سوشیالیسم در اونجا امی چیز سرمایه بیشتر با دولت می باشه، یعنی اصل سرمایه با دولت قرار میگیره. پس در اونجا تصدیه ها بیشتر است نسبت به شرکت های سهامی. اما در صورتی که چیز کپیتالیسم باشه، سیستم اقتصادی کپیتالیسم باشه، باز در اونجا شرکت ها تعدادش زیاد است نسبت به تصدیه، چرا که طرف خصوصی سازی زیاد میرن و اینجا موضوع بازار آزاد مطرح میشه. و در صورتی که مکس باشه ابدو یک نمه رشد میکنن، چون افغانستان هم سیستم مکس داشت، سیستم کپیتالیستی بود هم سیستم سوشیالیستی. خب در اینجا بیشتر و به می جهت است که در گذشته ها مخصوصا در دوره حکومت داود خان و بعد تعداد تصدیهای دولتی رو به فزونی داشت، چرا که تمایل ما به نظام سوشیالیسم از زمان داود خان شروع شد. پس رفته نظام به مو شکل خود را اگر شما باشه تیل انحصارات دولتی بود، تیل دیگه کس وارد کرده نمیتونست. باز در اواخر دولت دکتر نجیب او جایسته چی شد که تیل مردم میتونستن در بیلرها و در چیز بفروشن و بیارن و ببرن و بخرن از چیز ایرتان دیگه، در خصوص زمانی که امنیت هم خراب بود انتقال تیل به دولت مشکل شد. باز بیجا با مردم هم اجازه داده شد که تا تیل بفروشن. اگر این تا وقتا تنها تانکای مخصوص بوده جای مشهور استاگاه ها متا بنامش بوده که در سیاسنگ بوده میشه شید بود، در خیرخانه در چند جای بود. پس اینی چیزای تانک تیل بود ولی کلش دولتی بود. پس بعد از و با تعداد تصدیه ها گفتیم در وقت داود خان رو به فزونی داشتم و سال 1382 به بعد و با استدلال به ماده 10 قانون اساسی یعنی اقتصاد بازار آزاد وزارت مالیه پالیسی خصوصی سازی تصدیه را در پیش گرفت. اهداف پالیسی سازی خصوصی جمهوری اسلامی افغانستان خواستار رشد و توسعه سکتور خصوصی به حیث ماشین رشد اقتصادی و کلید انکشاف و ترقی درازمدت کشور باشد. در اینجا چیزی شد فکره داری آمد که اگر ما ایره شرکت ها تصدیه را خصوصی بسازیم شاید موضوع رقابت آزاد به وجود بیاید و از رقابت ها خب شکل تیوریکیش در دیگه کشورها نارشد کردن ایه است، ولی در افغانستان این نتیجه نداد. این بود که تو چیز در رقابت که وقتی دو شرکت میه کوشش میشه که هر کس بیشتر مشتری خود را راضی بکنن و رضایت مشتری دو چیز است، یکی در کیفیت دیگه در قیمت. با قیمت کم با کیفیت بیشتر یک جنس را به دست آوردن، پس این مشتری را راضی میسازه. پس مشتری وقتی اضافه میشد فروش زیاد میشه، عاید بیشتر میشه. این فکره بود و کوشش شد که زمان و دارایی های تصدیه ها و شرکت ها به سکتورهای خصوصی واگذار شد و باید نتایج کوتاه مدت و میان مدت زیاد را در پی داشته باشه که اول این شود که استفاده موثر و اقتصادی از تصدیه ها شرکت های دولتی و جایداد های این توسط سکتور خصوصی که خب تصدیه هایی که فابریکه هایی که فلج بوده توسط چیزی پس با کار گفتن
و از او استفاده مؤثر شد. زمین های بسیار وسیع در اختیاری از فابریکا گذاشته شده بود ولی از او استفاده نمیشد. سپین زر میشه که در نساجی بگرامی در نساجی بلوار اینجا. دوم چیزشان این بود که جذب سرمایه گذاری داخلی و خارجی مساعد ساختن زمینه برای آوردن تکنولوژی جدید و دانش تکنیکی عصری. این فابریکه ها را خب بعضیش چینی و بعضیش چیز دو وقتا جور کرده بود. خب این چون در چیز دولت ماند، در کنترل دولت ماند، پس تغییر هم بسیار کم بود. اینا چیز فکر شد که خب ما اگر سرمایه های خارجی را هم جلب کرده بتانیم که مثلا این نساجی ها را فعال بسازه یا فابریکه سمنت ما را فعال بسازه، دیگر را فعال بسازه، خوب میشه، چرا که اینجا زمینی سرمایه گذاری و دیگر تاجری پیدا میشه. و دیگر چیزشانی بود که فرام آوری اشتغال دوامدار و مؤثر که منتج به رفاه عامه، کاهش فقر و رشد سالم سکتور خصوصی در کشور میشه که ما با این میتونیم که کار بسیار زیاد را ایجاد بکنیم. چون فابریکه که فعال شده در نساجی بگرامی وقت 3000 کارگر داشت، اما حال فلج است. 3000 کارگر وقتی باز به سیستم جدید اگه او فعال میشد شاید 8000 کارگر دو کار میکرد. بسیار تولید زیادی ما میداشتیم که عملا اینطور نشد. افزایش رقابت سالم در بازار و از بین بردن انحصار دولتی در چنین فعالیت‌های اقتصادی یک هدف چهارمی شد. و هدف پنجمشان این بود که افزایش عواید حاصله برای دولت و استفاده برای تامین پرورش پروژه‌های مهم زیربنایی و ملی، چرا که دولت از این تکس خود به دست می‌آورد و این تکس اقتصاد خود دولت را بالا می‌برد. خب در اینجا متاسفانه که برای تطبیق این پالیسی در ابتدا باید قانون تصدی های دولت تعدیل میشد تا برنامه تغییر شخصیت تصدی دولتی و خصوصی از نگاه قانون مجاز دانسته میشد. این از زیر مواد مربوط قانون با فرمان تقنینی و سپس از طریق شورای ملی تعدیل شد. در ماده 66 تعدیل آمده که وزارت مالیه میتواند در تفاهم با وزارت‌های سکتور زیرت تحت نظر کمیسیون ارزیابی تصدی ها، وزرای مالیه، تجارت، اقتصاد و مشاور ارشد رئیس جمهور در امور اقتصاد حسب احوال موضوع تغییر شخصیت حقوقی، تجدید سازمان، انحلال، لغو، انتقال مالکیت از طریق فروش سهام یا داری و دارایی و جایداد اساسی و تنظیم قراردادها و مقاولات اجاره آن عده تصدی های دولتی را که قادر به ادامه فعالیت خود نبوده و یا دوام فعالیت آنها مثمر نمی باشد مورد غور و ارزیابی قرار داد. در زمینه تصمیم لازم اتخاذ و از طریق رسانه ها نشر شد. دیگه ای که تغییر شخصیت حقوقی تصدی ها و دولتی ها به شکل شرکت در مطابقت با احکام اصول نامه تجارت و سایر قوانین مربوط آن صورت می‌گیرد. اساسنامه که شرکت جدید تأسیس از طرف وزارت مالیه طرح و طی مراحل میشه. با توجه به تعدیل مذکور و پالیسی فقر برای تطبیق در سال 1384 تمام تصدی ها بعد از یک مطالعه مقدماتی با دو دسته تقسیم شد. دسته اول که باید با فعالیت خود ادامه بده و بازسازی و تقویت شد، تعدادشان 9 تصدی بود. و دوم دسته دیگر که با تعداد 56 تصدی بود طبق برنامه خصوصی‌سازی وزارت مالیه باید به سکتور خصوصی و گزارش و جایدادها به فروش برسد. بر اساس ارزیابی فوق و مسابقات شورای وزرای مرخصی اقرب 1384 و سالهای بعد تعداد زیادی تصدی‌ها مورد تصفیه و انحلال قرار گرفت و تعداد اندک به شرکت دولتی تبدیل شد. هرچند بحث خصوصی سازی یک مسئله اقتصادی است و باید در جای دیگر مورد بحث بکنیم، اما نه در حقوق اداری، اما باید به اختصار گفت که این خصوصی سازی نه تنها طبق پالیسی تعیین شده پیش نرفت و اهداف پالیسی که پیشتر بیان شد تحقق نیافت، بلکه علیرغم با فروش رفتن تعداد زیاد از جایدادها و اموال منقول و غیر منقول تصدیها هیچ گونه عواید قابل توجه به دولت نیامد. بیشتر زورمندی شد سر زور. اگر یک جریب زمین به حساب برشان داده بودن 10 جریب دیگر را غصب کردن. از این رو در سال 1388 شورای وزیران در رئیس جمهور هدایت داد که پروسه خصوصی سازی متوقف شد و در مورد این پالیسی تجدید نظر صورت بگیرد. حقیقت این هم است
که این خصوصی به طور شتاب زده و بسیار خوشبینانه مطرح شد، چرا اهدافی را که 5 اهدافی را که گفته شد در این یکی هم چیز بود که با فرانسوی ها قرارداد شد، باز مصارف هم شد، هیچ به درد نخورد، اونم تاوان کردن و چیز نسپینزر در کندوز به مشکل مانده دیگه جا هم به مشکل، اما نسپینزر هم او جایدادی که داشت که سایه بزرگ و زمین تقسیم شد بین کارگرها با فروش رسید، کسی خانه آباد کرد، کسی کرمان. پس این یک رقم حیف و مند شد و به اون خاطر در 1388 بس بسته شد. خب این استدلال هم بجای است که در طول سالیان جنگ و بی‌نظمی ها در کشور زیربنا و دارایی ها و این تصدی ها صدمه دیدن و فعالیتشان متوقف کرده است و فعال ساختن دوباره بودجه امکانات فراوان لازم ده، اما باید گفت که فعال ساختن آنها به مراتب برای کشور مفیدتر از انقلاب اقتصادی شد، چرا که در این شرایطی که افغانستان قرار داره بیشتر ما نیاز به یک سیستم مرکزی بسته داشتیم و داریم. امید که ما بتونیم در آینده خلاها را پرو بکنیم و حکومت بتونه که مشکلاتی را که ما در چیز داریم در بخش تصدی سازی داریم مورد نظر بگیریم. تشکر. انشاءالله سعی دیگره.